دوستان عزیزم، درود و مهر. گاهی ساده ترین چیزها میتونن خوشمزه ترین باشن. امروز با چند قلم مواد ساده بدون حتی ذره گوشت میخوایم یک غذای خوشمزه درست کنیم که هم سبک هم سیر کننده. ما نیاز به 2 عدد بادمجون داریم که با پوست به صورت مکعبی برش بزنید و بعد بادمجونا رو بریزید داخل یه ظرف و مقداری آب بهش اضافه کنید، نمک بریزید و به مدت نیم ساعت بذارید کنار تا تلخی بادمجون کاملا گرفته بشه و بعد از اون بادمجون رو خشک کنید. ما نیاز به 2 عدد نون تست داریم که من گذاشتم داخل یه ظرف و 50 میلی لیتر شیر بهش اضافه میکنم و هم میزنم تا کاملا له بشه و 2 عدد پیاز رو به صورت نگینی کاملا ریز میکنم و این غذا برای عزیزانی که وگان هستن بهترینه و میدونم که از خوردنش لذت میبرن. حتی عزیزانی هم که گوشتخوار هستن عاشقش میشن. و ما نیاز به یه دسته پیازچه داریم که من کاملا ریزش میکنم و حالا این مواد آماده کردیم میذاریم کنار. داخل تابه مقداری من روغن کنجد ریختم که شما از هر نوع روغن سرخ کردنی که دوست داشتین میتونین استفاده کنین، فقط از روغن زیادی نباید استفاده بشه. و پیازی که ریز کرده بودم و بهش اضافه میکنم و هم میزنم و میذارم تا پیاز کمی نرم و شیشه‌ای بشه. و حالا بادمجونا رو بهش اضافه میکنم. واقعا یک غذای عالی و فوق‌العاده خوشمزه و هم میزنم و میذارم به مدت 15 دقیقه با حرارت کم بادمجون کمی نرم بشه و بعد از اون سرخ بشه. ببینید نباید بذارید خیلی بادمجونتون له بشه، باید فرم بادمجون کاملا حفظ بشه و حالا من دیگه بهش زمان میدم. و بعد از 15 دقیقه بادمجونا دیگه کاملا سرخ شدن. من یه هم میزنم و حالا نوبت اضافه کردن ادویه هستش که شامل نمک، پودر تخم گشنیز، فلفل قرمز و زردچوبه. هم میزنم و میذارم ادویه ها تف بخورن و عطر ادویه ها آزاد بشه و بعد از اون دیگه باید زیر حرارت رو خاموش کنید و بذارید تا این بادمجونا کاملا خنک بشه. به هیچ عنوان نباید ما بادمجونا که به صورت داغ است استفاده کنیم. و بعد از اینکه بادمجون سر شد من ریختم داخل یه ظرف و حالا نون تست له شده رو بهش اضافه میکنم و همچنین پنیر پارمزان و پیازچه‌ای که ریز کرده بودیم، 1 عدد تخم مرغ و پودر سوخاری یا پودر نان که من از پودر نان استفاده کردم و اینکه من اندازه های دقیق و داخل دیسکریپشن نوشتم. حالا هم میزنم تا همه مواد با هم دیگه مخلوط و یک دست بشن. و حالا ظرفی که میخواد بذارید داخل فر، حالا هر نوع ظرفی که هستش. من از این قالبای کمربندی استفاده کردم. باید چرب کنید و بعد لایه اول از موادی که آماده کردیم میریزیم و کاملا سطحش رو صاف میکنیم و بعد مقداری پنیر پیتزا قسمت وسط میریزیم. به هیچ عنوان به اطراف نباید ریخته بشه و بعد دوباره لایه بعدی از مواد بادمجون میریزیم و بعد باید سطحش رو کاملا صاف کنید و بذارید داخل فری که از قبل گرم شده با دمای 180 درجه به مدت 45 دقیقه و بعد از اون غذامون آماده است. و این هم از غذای ساده و گیاهی امروزمون بدون گوشت اما پر از طعم و حس خوب. اگر دوست داشتید لایک و کامنت یادتون نره تا غذای بعدی مراقب خودتون و خوبی هاتون باشید. بدرود.